پپسی در ماه رعایت نشد. خبر فوری: پپسی در ماه رعایت نشد. در همین زمینه ارتباط زنده داریم با واحد مرکزی پشت بون آقای چاکراهی. سلام. با سلام، وقت بخیر خدمت شما و همه بینندگان عزیز این بخش خبری. همونطور که انتظار داشتیم امشب قرار بود یکی از بزرگترین پیشرفت‌های تکنولوژیک قرن بعد ساخت 11.0 اتفاق بیفته، یعنی نمایش لوگوی کمپانی پپسی بر روی کره ماه به عنوان یک حرکت تبلیغاتی. قرار بود این حرکت تبلیغاتی از ایران آغاز بشه به دلیل موقعیت ویژه جغرافیایی اون در مرز 47 درجه غربی گرینویچ که یک نوع افتخار هم در نوع خودش به حساب میاد. اما متاسفانه این اتفاق نیفتاد و ما با پدیده اسکل گرفتگی مواجه شدیم که عینک جوشگاری من هم به همین دلیل زده شده تا آسیبی به هم وارد نشه. شاید بپرسین چرا روی پشت بوم نیستم؟ به دلیل اینکه مثل 3 ساعت گذشته هیچ اتفاق خاصی نیفتاد و تنها عده‌ای به دلیل عصبانیت شروع کردن به سر دادن شعارهایی مانند پپسی دقت کن، پپسی و پپسی محمد. همچنین عده‌ای نتونستن خشم خودشون رو کنترل کنن یکی از چیزایی که زیاد میشنویم اینه 70% جمعیت ایران جوونن. از جوونا هم به عنوان یک گروه سنی یاد میشه که بیشتر از بقیه با اینترنت سر و کار دارن. از اینترنت هم به عنوان وسیله یاد میشه که اطلاعات زیادی رو در اختیار افراد مختلف قرار میده و دانش اونا رو از اتفاقات روز بالاتر میبره. پس در نتیجه این تصور به وجود اومده که نسل جوون ایرانی اطلاعات بیشتری از نسل قبل خودش داره و میتونه راحت‌تر راست رو از دروغ تشخیص بده. بازیچه شایعات هم نمیشه. اما یه اتفاقی افتاد که من حس کردم اینطور نیست. یعنی ما خصوصیات بد قبلی خودمون رو حفظ کردیم و اینترنت فقط باعث شده اونا رو در سطح وسیع‌تری پخش کنیم و راحت‌تر اصلا گول بخوریم. چند وقت پیش یه نوشته تو اینترنت پخش شد که قرار کمپانی پپسی شامگاه 5 ژوئن لوگوی خودش رو بندازه رو کره ماه. من راستش خیلی از نوشته بدم نیومد، چون احساس کردم ذهنی که اونو ساخته خیلی شبیه یک خبر واقعی درش آورده. اما واقعا فکر نمی‌کردم کسی هم باورش کنه. اما گویا اشتباه می‌کردم و عده زیادی یه چند ساعت منتظر دیدن لوگوی پپسی تو ماه بودن. حالا که این حرفا گذشته، ولی یه چیزی که این وسط جای توجه داره اینه که چقدر ما ساده گول می‌خوریم. اگه فقط به متن این مثلا خبر نگاه کنید، نکته‌ای هست که نشون میده الکیه و حتی غیر از اونم راههایی هست که واقعی بودنش رو از غیر واقعی بودنش تشخیص بدیم. اولا ما جایی به نام سازمان محیط زیست ملل متحد که مخففش بشه UNEP نداریم. اون برنامه محیط زیست ملل متحده. اما اگه فرض کنیم یه همچین جایی هم هست اون فقط یه سوتی بوده که گفته با پپسی سر جنگ داره، کافیه شما دو کلمه UNEP و پپسی رو پشت سر هم تو گوگل سرچ کنید تا ببینید هیچ نتیجه‌ای از این دعوا نمیاد. بعد از اینکه فکر کنید ماه بیشتر از 200,000 کیلومتر با زمین فاصله داره، یکم غیر منطقیه یه لوگویی رو از زمین بندازن روش به اون بزرگی، لابد با چراغ قوه. اما اگه فرض کنیم که بشر به جایی رسیده که میتونه این کارم انجام بده، چی شده که فقط ما ایرانی‌ها از این قضیه باخبر شدیم؟ یه چیزی به نام گوگل وجود داره که فکر کنم هممون اسمشو شنیدیم. حتی اگه انگلیسی زیادی نمیدونیم، کافیه با سرچ کردن 3 تا کلمه پپسی، لوگو و مون ببینیم که هیچ جای موثق این خبر رو اعلام نکرده. نکته جالب یه سری نتایجیه که تو سایت یاهو آنسر نشون داده میشه و اونجا افرادی سوال کردن که آیا این قضیه حقیقت داره؟ و جالبترش وقتیه که میبینید یوزرنیم همشون تقریبا ایرانیه. اصلا از همینجا میشه فهمید که این قضیه کار خودمونه. ولی جدای از اینا جالبتر از همه الان اون گروهی هستن که از دست پپسی شاکی شدن به خاطر شایعه پراکنی. یعنی تو مثلا فکر کن ما خودمون میایم یه شایعه‌ای رو درست میکنیم، بعد تازه میفهمیم که شایعه بوده، بعد میریم یکی دیگر رو میگیریم. من شایعه درست میکنم که شامگاه 5 اوت 2012 تو باید 4 میلیون به من بدی، بعد که نمیدی میام شروع میکنم فحش دادن به چرا منو گذاشتی سر کار. البته از اتاق فرمان اشاره میکنن جالبتر اون گروهی ان که واقعا لوگوی پپسی رو تو ماه دیدن و ما اصلا اینجا بهشون خسته نباشید میگیم و توصیه میکنیم دفعه بعد دوزشو بیارن پایین‌تر. در پایان اگه دنبال راه حلی هستین که بتونه بهتون کمک کنه خبرهای واقعی رو از غیر واقعی تشخیص بدین، میتونید به این لینک مراجعه کنین و از مطالبش استفاده کنین.